مرا ببخش عمر که دست کوتاهم در این غربت، نمیتونم کنم کاری برای تو برای خود. عمر مرگی تو رمزی ناتوانی ها و بیننگیست، بشو قاصد پاک قوم من نزد خدای خود. برو از من و از ما بر خدای خود شکایت کن، و از بی غیرتی و عجز قوم ما حکایت کن. عمر ای تو فرشته، ای تو مظلوم، ای تو شهد پاک، زی بیدادی زی غربت از ستمکاران روایت کن. بگو او را که ما به یاریش رستن نمیتونیم، زی این رنج و بلایی که بود در چار سوی ما. بگو او را که میداند که تنها این بود عمر رهایی از شیاطین زاده ها یک آرزوی ما. بگو او را که از دلهای این قومی پریشاند، برای جاویدان ترس و مدارا را برون راند. اگر این قوم نتواند بگیرد انتقامت را، بگو او را قیامت را دیگر قایم بگرداند.